موضع‌گیری قاطعانه رئیس جمهور و اولین واکنش رسمی آقای پزشکیان نسبت به تجاوز رژیم صهیونیستی به خاک ایران. همان گونه که مطلع هستی، تقریبا از 24 ساعت گذشته تا به الان واکنش‌های مختلفی از سمت مقامات عالی رتبه ایران در خصوص رژیم صهیونیستی انجام شده که از آقایان قالیباف، محمد رضا عارف و بقیه افراد واسطون توی ویدیوهای گذشته منتشر کردیم و صحبتاشون رو واسطون نشتادیم. اما دقایق قبل اولین بیانیه و صحبتهای رسمی آقای پزشکیان در خصوص واکنش یا صحبتها در خصوص رژیم صهیونیستی منتشر شده. اینجا هستیم با هم دیگه به این مطلب بپردازیم. در اول این کار و قبل از پرداختن به این موضوع، به نظر میرسه که پیشنهاد آتش بس دو روزه مصر چند دقیقه پیش صادر شده. رئیس جمهور مصر امشب از پیشنهاد آتش بس دو روزه در غزه خبر داد. این آتش بس در ازای تبادل اسرا بوده و پیشنهاد داده شده 4 اسیر اسرائیلی آزاد شوند. مذاکرات در این رابطه طی 10 روز آتی در مورد اجرای این آتش بس فوری انجام خواهد شد تا مقدمه برای آتش بس دائم فراهم شود. این رو تسنیم دقایقی پیش کار کرده. و یکی از اتفاقات مهمم درخواست چین و روسیه برای جلسه شورا درباره تجاوز اسرائیل بوده. کاظم غریب‌آبادی معاون حقوقی و بین المللی وزارت امور خارجه اعلام کرد که چین و روسیه جهت بررسی اقدام تجاوزکارانه رژیم صهیونیستی در ایران تقاضای تشکیل جلسه شورای امنیت دادند. اما گونم که مطلع هستید، آقای پزشکیان چند دقیقه پیش یک بیانیه منتشر کرد و قبل از اون هم گفته شد که کاظم غریب‌آبادی در صفحه توییتر خودش نوشت به دنبال نامه وزیر امور خارجه کشورمان به دبیر کل سازمان ملل و اعضای شورای امنیت و درخواست برگزاری جلسه شورا جهت بررسی اقدام تجاوزکارانه رژیم صهیونیستی، چین و روسیه و الجزایر به عنوان اعضای شورا رسما تقاضا کردند که این جلسه برای روز دوشنبه برگزار گردد و شورای امنیت بر این است که نشست‌های فوری با تقاضای یک یا چند عضو برگزار شود و در صورت مخالف یک یا چند عضو دیگر در خصوص این موضوع رأی‌گیری شده و تصمیم لازم با رأی اکثریت اخذ می‌شود. اما سرانجام بپردازیم به صحبت‌های آقای پزشکیان، ببینیم که رئیس جمهور در جدیدترین صحبت‌ها و اولین واکنش رسمی چه گفته. رئیس جمهور گفت طالب جنگ نیستیم، اما از حقوق خود دفاع خواهیم کرد. مسعود پزشکیان رئیس جمهور ایران در جلسه عصر امروز هیئت وزیران گفت مردم عزیز ما و نظام جمهوری اسلامی ایران در 45 سال گذشته نشان دادند که هیچگاه در برابر هیچ متجاوزی کوتاه نمی آیند. امروز جنایت‌های رژیم صهیونیستی به همه جهانیان ثابت شده. امروز جهانیان شاهد این هستند که حامیان این رژیم اشغالگر که در رأس آنها آمریکاست، دم از حقوق بشر و آزادی می‌زنند، اما در برابر خاک و خون کشیده شدن ده‌ها هزار زن و کودک از سوی این رژیم سفاک سکوت می کنند. آیا این کودکان تروریست بودند؟ آیا بستن راه غذا و دارو به روی مردم مظلوم غزه جزء اصول جنگ و جهان تمدن است؟ امروز وجدانهای بیدار در جهان از رژیم صهیونیستی و جنایاتهای این رژیم سفاک متنفرند. ما طالب جنگ نیستیم، اما از حقوق ملت و کشورمان دفاع خواهیم کرد. ما پاسخی مناسب به تجاوز رژیم صهیونیستی خواهیم داد. اگر تجاوزهای رژیم صهیونیستی و جنایاتهایش ادامه یابد، تنش‌ها گسترش یافته و می‌دانیم که آمریکا اسرائیل را برای این فجایع تحریک می‌کند. صحبت‌های رسمی بود که دقایق پیش از سمت رئیس جمهور ایران آقای پزشکیان منتشر شد و به نظر می‌رسد که بعد از تقریبا 48 ساعت گذشته جلسات مختلفی هم برگزار شده و الان توسط خبرگزاری‌های رسمی این اطلاعیه منتشر شده. واقعیت قضیه اینه که کشور ما، مردم عزیز ما در این 40-45 سال ثابت کردن که در مقابل هیچ متجاوزی حاضر نیستن کوتاه بیان و کوتاه هم نخواهند اومد. قطعا کسانی که آزادند در مقابل این تجاوزات و این جنایت‌های این رژیم سفاک کوتاه نخواهند اومد. ما از حق و حقوق کشورمون همیشه دفاع کردیم و دفاع خواهیم کرد. من شهادت عزیزانی که در نیروی هوایی ما و پدافند هوایی جانشون از دست دادن به خانوادهشون تسلیت عرض میکنم از نیروهای نظامی و امنیتی و مسلح کشور، برادران پاسدار و بسیج تشکر میکنم. از عزیزانی که در منطقه گوهرکوه تفتان
در حین مأموریت جانشون رو از دست دادن که اینا هم باز توطئه‌های دشمنان ماست. به این خانواده اونها تسلیت عرض میکنم و از نیروی انتظامی امنیت کشوری میخوام که مسببین این جنایت رو به جزای اعمال زشتشون برسونه. اما در بخش دیگر از صحبت‌ها میخوایم بپردازیم به صحبت‌هایی که دیروز توسط آقای عراقچی منتشر شد و دیدیم که در صفحه رسمی خودش گفت که این اقدامات رو ما کاملا محکوم میکنیم و پیام آقای عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ایران در شبکه اجتماعی ایکس بدون گونه ای بود که برای شما قرائت میشه. ایران حق خود را برای پاسخ حمله اسرائیل رو در زمان مشخص محفوظ می‌دارد. بخشی از نامه وزیر امور خارجه به دبیر سازمان ملل و رئیس دوره شورای امنیت بدین گونه بود: جمهوری اسلامی ایران در راستای اصول مندرج در منشور سازمان ملل متحد و طبق حقوق بین الملل حق ذاتی خود را برای پاسخ قانونی و مشروع به این حملات جنایتکارانه در زمان مشخص محفوظ می‌دارد. با توجه به پیامدهای تجمعات مستمر و نظامند رژیم صهیونیستی، جمهوری اسلامی ایران از دبیر کل سازمان ملل متحد و شورای امنیت درخواست دارد که موضع قاطع عکس نموده و این اقدامات تجاوزکارانه رژیم صهیونیستی را قویاً و به طور بی‌قید و شرط محکوم کنه. رئیس جمهور گفت دشمنان بدانند که مردم دلیر ما بی‌باکانه در دفاع از سرزمین خود ایستادند و در پاسخ هر گونه حماقتی را با درایت و هوشمندی پاسخ خواهند داد. گفته شده که دیروز هم وزرای خارجه قطر و روسیه و مصر با دکتر عراقچی وزیر امور خارجه ایران نشست و گفتگویی را برگزار کردند که چکیده حاصله از اون بدین گونه بود. عراقچی افزود جامعه جهانی میبایست برای جلوگیری از گسترش دامنه جنگ به کل منطقه اقدام فوری و مؤثر برای برقراری آتش‌بس عادلانه در غزه و لبنان انجام دهد. وزرای یاد شده مصر، قطر و سوریه گفتند که این اتفاق رو محکوم میدونیم و حمله تجاوزکارانه شب گذشته رژیم صهیونیستی به برخی از مراکز نظامی کشورمان بر ضرورت افزایش تلاش‌ها برای برقراری آتش‌بس در غزه و لبنان و توقف ماشین جنگی رژیم صهیونیستی و جعلی و بازگشت ثبات و امنیت به منطقه رو تاکید کردند. اتفاقاتی بود که در 24 ساعت گذشته رخ داد. لاب نیز قرار گرفت. با سران این کشورها ملاقات‌های مهمی داشتید. چه اخطاری درباره همکاری احتمالی اونها با رژیم صهیونی در تهدید ایران دادید و این اخطارها چه تأثیری بر روند وقایع داشت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خب در این سفرها ما مواضع قطعی جمهوری اسلامی ایران رو نسبت به مسائل منطقه و نسبت به دفاع از خودش و دفاع از محور مقاومت به صراحت ارائه دادیم و اینکه جمهوری اسلامی ایران در عزم خودش جدی هست و این مسیری که در حمایت از مردم فلسطین و در مقابله با رژیم صهیونی در پیش گرفته با جدیت ادامه خواهد داد و از این فراز و نشیب ها هم در طول